سوال 90. دو دایره به شعاعهای 1 و رادیکال 3 در نقاط A و B متقاطع هستند. اگر شعاعهای گذرا از نقطه A در دو دایره بر هم عمود باشند، آنگاه طول کمان بزرگتر محدود به نقاط A و B که درون دایره دیگری قرار گرفته چند برابر P است. خب شکل رو دقت کنید. دایره C1 با شعاع رادیکال 3 و دایره C2 با شعاع 1 با هم متقاطع هستن. خب من میام از مرکز این به مرکز این وصل میکنم از O1 به O2. زاویه این ور، یعنی زاویه AO1B رو میگیرم آلفا، زاویه AO2B رو میگیرم بتا. خب الان اگه دقت کنید میبینید مثلث بالا با مثلث پایین به حالت سزل هم نهشت هست. خب پس این زاویه اگه 90 درجه باشه اینم 90 درجه خواهد بود. خب دقت کنید یک چهار ضلعی داریم که مجموع زوایاش باید 360 درجه باشه. پس A به اضافه O2 به اضافه B به اضافه O1 برابر 360 درجه است. مقدار قرار میدیم، به جای A قرار میدیم 90 درجه، به جای O1 میذاریم آلفا، به جای B میذاریم 90 درجه و به جای O2 میذاریم بتا. خب این دوتا 180، پس آلفا و علاوه بتا هم باید باشه 180 درجه. خب حالا توی مثلث O1 A O2 میایم چیکار میکنیم؟ میایم تانژانت زاویه A O1 O2 رو مینویسیم، یعنی تانژانت آلفا دوم رو مینویسیم، میشه مقابل به مجاور، یعنی 1 بر روی رادیکال 3. خب آلفا دوم شده تانژانتش 1 بر روی رادیکال 3، یعنی آلفا دوم چه زاویه‌ای بوده؟ زاویه 30 درجه بوده. پس آلفا برابر 60 درجه میشه. خب ما میدونیم آلفا و بتا با هم مکمل هستن. وقتی آلفا 60 درجه هست، بتا برابر 120 خواهد بود. خب دقت کنید، اومده گفته که طول کمان بزرگتر محدود به نقاط. کمان بزرگتر روبرو به چی به دست میاد؟ روبرو به زاویه بزرگتر به دست میاد. خب پس میام توی دایره C2 رو به دایره بزرگتر می نویسم، میگم بتا 360 ضرب در 2 ضرب در پی ضرب در آر. خب بتا رو میذارم 120 و آر رو میذارم 1، برابر چی میشه؟ 2/3 پی میشه که گزینه 3 صحیح است.